درود بر تیری فهمیشته بچه هریسیدی هستم و اینجا کجاست؟ تیدی کرافت، جایی که همه چی درباره ماینکرافته. بس اگر هنوز حساب نکردی بدون که از دستت رفته. بله همونطوری که روی تایتل و تامنل ویدیو میبینید اومدیم که انیمیشن های ماینکرافتی ببینیم قسمت 3. اگر قسمت های دیگر رو ندیدید لینکشون بالا میاد و میتونید برید و ببینید و عشق کنید و لایک کنید و ساب کنید که با هم کامیونیتیتون بزرگتر بشه و بریم و بهتر کنیم و همینجوری ویدیوهای خفن بذاریم و آره دیگه. چقدر چرت و پرت گفتم دیگه؟ نه چرت و پرت نگفتم، چیزی که لازم بود گفتم. منم حرف بزنم که ویدیو زیاد شه. نه میخوام این ویدیو ببینید، پس بریم ببینید. خب از همون کاناله که داریم میبینیم که لینک ویدیو اصلی هم توی دیسکریپشن هست. برو ببینیم چجوریه. یک اهرامه دارم با گوشی میبینم چون لپتاپم بعضی وقتا رکوردش قطع میشه و مشکل ایجاد میکنه، واسه همین داریم با گوشی میبینیم. برو ببینم. همون اینترو خفن خودشون. صدا زیاده؟ آره اوکی. برو ببینیم چه جوریاست. به به چه حرف زیباییه. اسم داستانش هم گالم نمیدونم چی بود. به به چه برفیه هفنیه. نایس. چرا پنجره داره تو گوله؟ نزدیک بود له بشه. اون چه موجودی بود؟ همچین چیزی ندیدم تو ماینکرافت. چه باحال. درم داره. فکر کنم خونه است. چه آرامشی داره این ویدیو. حال کردم. آدم اینجا رو چه حالی میکنه این؟ 2 تا خونه است. بچه روی تو آرامش رفت تا گفتم آرامش. آره همسایه عصبانی میشه، میزنه دیوارشو میشونه. نه تابلوه میافته. تابلوه رو دوباره میذاره. اون که میخواد نمیشه. این مشکل همه پلیرها دارن. بعد چیکار کنی؟ یه بلاکی بذاری که اونجوری که میخواد بشه. دیدی؟ این همین کارو کرد. بله کلاه قرمزی رو ساخت و این شنید که اوضاع خوب شده، پس رفت به کارشو کتابی خواند و دوباره اون همسایه موبیله. اوه اومده دیشگاه کشه نمیذاره فیلممو بله دعواشون شده. بحث دعوا این یه فوش داده اون یه فوش. بعد در رو کوبوند روش مثل این که رفت خونهش و تصمیم گرفت به ادامه کتاب خوندن بپردازد. گالم ما هم همینجوری در حال حرکت بود. هی اون چیه؟ آب ریخت خونهش. چه کرمیه یارو. آدم کتاب درس خواند. اینم رفت که بریزه. تلافی داریم بچه ها. در رو باکن که هیچ بوداش نتونه به کله با اون کلنگش. بذارتون چه پنلی داره بچه ها. بله کپنگی بره میسازه. اوه رفا کلنگی دایموندی چه ذره بشکونه ولی رید. اومد تو بالاخره اومد تو. جنگ در تو خون میزن رو سرش باید مرغ میشه. قدیما این صدای بود دارن صدای رو برشتن دیگه میزنید میگه او یه مرغی هم از دهنه این اومد بیرون و مرغ افتاد بر روی زمین و یخ زد. اینا کیان؟ اینا فکر کنم افتاده بودن بیرون. دعواشون شده بوده. اونا فکر کنم داستان همینه. خب گالم بزرگ سنگی قصه ما تصمیم گرفت که بخوابد. پس وسایل گرمایی را پوشاندیم. میخوام بره معدن. آهنگم گذاشت و یه دونه مشعل هم گرفت دستشو. بریم واسه یه کار و تلاش. برو ببینم. چه آهنگ باحالی داره. دارم حال میکنم باهاش. به مشابه در اونجا. اینجا رو نگاه. میگه زغال سنگ نداریم مرد. بریم زغال سنگ پیدا کنیم.
اینقدر شد ازشم فاز. آها بچه شما همه جا رو مشعلی میکردید مثل من یا فقط یه دونه میگرفتید بعد میکندیشون؟ چیز میخواد، مشعله رستورانی میخواد. اینجا یه ماجرایی پیش میاد احتمال زیاد. شما مثلا تو خونه اینجوری هد بزنید با آهنگ. گیر کرد که واگنش افتاد در یک جای تنگ و تار و دور. ای زامبی واگن رو برداشته. بله زامبی رو ما مشت میکشه میاد بالا. انگار نردمون نداره. یه نردمون میسازه. خب اون زیگر بندشی میذاشی رو. نمیدونن دیگه اینا پرو پلیر نیستن مثل RCD کبیر. بله چیزشون شکست. خب یه چیز بهتر بردش. نگاش نکردن حاجی. من همیشه اندرمن‌ها رو نگاه میکنم. میخوام این سنت دیرینه رو بشکنم. وای ریدن. برید تو آب سریع. الان اندرمنه میاد پارتون میکنه باور کن. من تجربه دارم که الان بهتون میگم. چی شد؟ چیزی نداشتن؟ اوه تو ترسونان اینا. کننگ میخوای بزن. ای وای 2 نفر شدن. چه ریلکسن. من اینجوری با همه رو میکشتم. دایموند چرا اینا رو پرت کردن اونجا؟ این چه سمی بود؟ اندرمنه داره اسکلتونه رو بوس میکنه. من که باورم نمیشه واقعا چی دارم میبینم تو این بازی. ذهن کثیفی بوده این کسی که اینو ساخته. بام. ای وای برگشت. اینم سوخت. حامله شده بود. شاید بهتره که انیمیشن رو دیگه نبینیم. بله رسید بهشو. چی شد؟ خلنگ ندارن؟ اینا رو بچه دارم شدن. What the fuck؟ خب اون که به چرخ رفت دیوز. خب امروز هم تموم شد و رفتن که چیزاوشون رو فکر کنم بپزونن. یه ایده ماینکرافت خیلی خفن دارم. حالا بعدتون اومد تو ذهنم دوباره ولی خب به زودی انجامش میدم. فهمیدی؟ روشنش کردم با هم. بقیه مونده بودن یخ زده بودن چون با هم دعوا کرده بودن. پشمام چه خفن بود. مثلا امروز باید اتفاقی بیفته. همیشه وقتی میکنه همیشه خوب پیش میره اتفاقی میفته. نه که اتفاقی نمیفته. آنها به خوبی خوشی زندگی کردن و دیگر با هم دوست دارن. خیلی خفن بود. خب بچه‌ها اینم از انیمیشن ماینکرافت کوتاه و ایتی کبیر. اگه دوست بازم انیمیشن های ماینکرافتی بزنید تو کامنت نویسید که بگذاریم. خیلی دوست دارم تا ویدیوهای آینده میبینمتون و بوس.